اگه طرفدار غذاهای گیاهی بدون گوشت و حتی بدون تخم مرغ هستی، پیشنهاد میکنم این آموزش رو حتما ببینی، چون یه جایگزین فوق‌العاده جالب و مقوی هم برای تخم مرغ دارم که مطمئنم تا به حال با این روش توی غذا ازش استفاده نکردی. با اکوکوک همراه باشید. داخل میکسر یه لیوان نخود پخته، 1 دسته جعفری، 2 حبه سیر بریزید و میکس کنید. مواد رو داخل یک کاسه بزرگ بریزید. 3 عدد کدو رو سرشون رو بزنید و کمی خردشون کنید. 2 عدد هویج رو هم همینطور. کدوها و هویج‌ها رو به همراه 1 عدد پیاز متوسط داخل میکسر بریزید. اجازه بدید خوب یک دست بشن. از صافی ردشون کنید و یا با دست فشار بدید تا آب اضافهشون گرفته بشه تا موقع پخت وا نره. حالا به مواد قبل اضافهشون کنید. نمک، فلفل سیاه، تخم گشنیز و زردچوبه. از هر کدوم 1 قاشق چایخوری بریزید. 4 قاشق غذاخوری آرد نخودچی، 4 قاشق غذاخوری آرد سوخاری. خب حالا برای جایگزین تخم مرغ توی غذامون از دانه چیا استفاده می‌کنیم. 3 قاشق غذاخوری دانه چیا رو که پودرش کردیم با 1/3 پیمانه آب مخلوط می‌کنیم و میذاریم کمی لعاب بندازه. بعد به موادمون اضافه میکنیم. با این جایگزین عالی و مقوی دیگه خیالتون از بابت وا نرفتنش راحت باشه. مواد رو خوب با دست مخلوط کنید. از مواد بردارید و مثل کتلت بهش شکل بدید. برامون جالبه اگه گیاهخوار هستید و گوشت مصرف نمی کنید بنویسید که چه غذاهایی میل می کنید و بهترین غذای گیاهی که بیشتر از همه دوست دارید چیه؟ داخل تابه‌ای که روغن ریختید و داغ شده بچینید. روغن حتما باید خوب داغ شده باشه. وقتی یه طرف کاملا سرخ و طلایی قهوه‌ای شد برگردونید تا سمت دیگه هم برشته بشه. کتلت‌های ترد و خوشمزه‌مون که آماده شدن کنار گوجه، خیارشور و سبزی و زیتون سرو کنید. مطمئن باش این یکی از خوشمزه ترین کتلت هاست که تا حالا خوردی. پیشنهاد میکنم یه بارم که شده امتحانش کنید. هم فوری درست میشه، هم مقویه و هم کم هزینه. اگه این ویدیو براتون جالب بود، کلی غذاهای گیاهی و بدون گوشت دیگه هم داخل کانالمون داریم که مطمئنم خوشتون میاد. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.